اولین اتاقی که داشتم شکم مادرم بود. اولین غذایی که خوردم شیر مادرم بود. اولین تختی که روش خوابیدم پاهای مادرم بود. اولین آهنگی که شنیدم لالایی مادرم بود. اولین عطری که بو کردم بوی تن مادرم. اولین پناهم آغوش مادرم بود. اولین معلمم مادرم بود. اولین دکترم مادرم بود. اولین دوستم مادرم بود. اولین عشقم مادرم بود. اولین کسی که دستمو گرفت، اولین کسی که تو مشکلات کنارم بود، اولین کسی که من رو از خودش بیشتر دوست داشت مادرم بود. میگن اولین ها هیچ وقت فراموش نمیشن.